استخرمون باید به یک صورتی باشه که گیاهان بتونن در داخلش رشد کنن. سلام. امروز میخوام در رابطه با بهداشت پرورش غاز نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید پرورش غاز یکی از حوزه‌های بکر مربوط به پرورش دام و طیور هست و پرورش پرندگان هست. دوستانی که وارد این حوزه میخوان بشن یا وارد این کسب و کار بشن، راه براشون باز هست. از 3 روش در واقع پرورش میتونن وارد حوزه کسب و کار پرورش غاز بشن که ما این 3 روش رو خدمت دوستان عزیز ارائه میکنیم. یک روش از اینها پرورش غاز به صورت بسته هست، یعنی در یک سیستم بسته شما اینها رو پرورش میدید. نوع دوم به صورت نیمه باز هست، یعنی اینکه در بیرون از غذا و استخر و آب استفاده میکنن و از مواد غذایی هم استفاده میکنن و دوباره برمیگردن به داخل سالن. و روش سوم روش استفاده از مرتع کامل هست، یعنی به صورت کاملا باز هست و این روش در واقع روش خوبی هست، منتها به مراتع خوب ما نیاز داریم، به حفظ ایمنی غازها نیاز داریم که یه مقدار نگهداری غاز در این بره برامون سخته. اما در رابطه با پرورش غاز و همچنین بهداشت نگهداری غاز مطالبی رو به صورت تیتروار خدمت دوستان عرض میکنم. قبل از اینکه وارد بحث بشیم در مورد بهداشت استخر و ظرفیت‌های استخر با دوستان مطالبی رو شیر میکنم. مورد اول اینکه استخرمون باید ورودی و خروجیش مشخص باشه، یعنی آبی که ما وارد استخر میکنیم از یک جای دیگه باید حتما ما خروجی داشته باشیم که آب گنداب نگیره و به صورت لجن در داخل استخر شکل نگیره. مورد دوم بحث این هست که ما لجنهای داخل استخر رو باید تمیز کنیم، یعنی لجنهایی که از در واقع گنداب داخل استخر به وجود میاد حتما اینها رو باید تمیز کنیم. مورد سوم بحث مساحت استخرمون هست. مساحت استخر رو باید با ظرفیت پرورش غازمون اینها رو در واقع یکی کنیم. در ویدیوهای بعدی ما ظرفیت ها، تعداد و اینها رو خدمت دوستان عرض میکنیم. اینجا به صورت تیتروار خواستم خدمت دوستان فقط اینها رو ارائه کرده باشم. بحث بعدی در رابطه با ارتفاع آبمون هست. ارتفاع آبمون دوستان سعی کنید که بین 50 تا 60 سانتی متر باشه، یعنی بین 50 تا 60 سانتی متر ما حتما باید آب در داخل استخرمون وجود داشته باشه و کمتر از این هم پایین نیاد، چون باز دوباره همون مسائلی که گفتیم پیش میاد. مورد بعدی در رابطه با استخرمون باید به یک صورتی باشه که گیاهان بتونن در داخلش رشد کنن برای استفاده غاز، یعنی ما از خاک‌های استفاده کنیم که گیاهان بتونن در داخل این خاک رشد و نمو کنن و غازها بتونن از این گیاهان استفاده کنن. این در رابطه با استخر بود و بهداشت استخر. مورد بعدی در رابطه با سمپاشی اطراف فارم پرورش غازمون هست. این بهداشت رو که من دوستان خدمتتون عرض میکنم مراقبشون باشید، خیلی مراقب باشید. سعی کنید سمپاشی اطراف رو به هیچ وجه نداشته باشید. شما اگر بخواید که سمپاشی فارمتون رو داشته باشید، غازها ممکن از علوفه‌های اطراف فارم استفاده کنن، مسموم بشن و همشون از بین برن. پس مراقب باشید که ما از سمپاشی در فارم‌های پرورش غاز استفاده نمی‌کنیم. مورد بعدی کنترل جوندگان، خصوصا موش‌ها هستند. اینها رو باید جدی در نظر بگیریم. موش‌ها ناقل بیماری هستن، حتما باید مراقب موش‌ها باشیم و اونها رو در واقع کنترل کنیم و در از بین بردنشون حتما باید سعی و تلاش لازم رو داشته باشیم. مورد بعدی بحث لانه‌سازی پرندگان هست. دوستان سعی کنید که اجازه ندید که لانه‌سازی پرندگان در داخل فارم صورت بگیره، چون پرندگان خودشون حاوی ویروس، حاوی میکروب، حاوی باکتری هستن. اگر با غازهای شما در ارتباط باشن ممکنه که ناقل بیماری باشن و غازهای شما رو دچار بیماری بکنن. مورد بعدی در رابطه با بهداشت پرورش غاز بحث انگل زدایی هست. حتما مراقب باشید. اگر موردی در رابطه با انگل‌های غاز دیدید حتما باید قرنطینه کنید. این قرنطینه گاهن بین 40 تا 45 روز طول میکشه. اینها رو دوستان حتما باید رعایت کنن. بحث بعدی در رابطه با
بهداشت غاز بحث این هست که دوستان سعی کنن حتما واکسیناسیون رو در داخل فارم رعایت کنید. واکسن برای ما اهمیت خیلی زیادی داره. ایمنیزایی گله شما رو بالا میبره و میتونید در واقع صرفه‌جویی کنید در دارو و درمان مربوط به پرورش غاز. مورد بعدی استفاده از جیره مناسب است. سعی کنید از جیره بالانس شده، جیره مناسب، جیره‌ای که بتونه همه نیازهای مربوط به غاز رو برآورده کنه، از این جیره‌های بالانس شده استفاده کنید که بتونید ایمنی باز دوباره غازهاتون رو و گله‌های خودتون رو در داخل فارم بالا ببرید. و مورد آخر که یک پیشنهاد هست برای دوستان عزیز و این همین که غازها در مدت 2 تا 3 ماه وزنشون به 6 تا 8 کیلوگرم میرسه. بعد از 2 ماه تا 3 ماه غاز رشدش پایین میاد. سعی کنید در این 2 ماه مراقبت‌های لازم رو از غازهای خودتون و گله خودتون داشته باشید و سعی کنید که حتما از گله‌های نر برای پرواربندی استفاده کنید که بتونید سود بیشتری رو از گله‌های خودتون بگیرید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. شیر و سیو و لایک یادتون نره. خیلی ممنون. خدا نگهدارتون.